سلام، من علی ام و این آموزش هالوگرام افکته که تو این قسمت میخوایم راجبش صحبت کنیم. خب برای این مدل ادیت به دو سکانس نیاز داریم. یکی سکانس اصلی که این میشه و این یکی که باید از صفحه موبایل تصویر گرفته باشید. تصویر موبایل رو بالای لایه اصلی میذاریم و از افکت باید کراپ رو سرچ کنیم و اون رو روی لایه بالا میکشیم. به قسمت افکت کنترل میریم و کادر اون رو تنظیم میکنیم. خب برای اینکه تصویر بهتری داشته باشیم چند فریم اول رو کات میزنیم و باز کات های دیگه هم میتونیم بزنیم و سرعت اونها رو زیاد میکنیم. بعضی از اونها رو هم با همون سرعت میتونید بذارید بمونه. همه رو انتخاب، کلیک راست و نست رو انتخاب میکنیم. دوباره به افکت میریم و RGB رو سرچ میکنیم. حالا کالر بالانس RGB رو انتخاب و روی لایه بالایی میکشیم. از افکت کنترل میتونید رنگ ها رو تغییر بدید. این دیگه به سلیقه خود شما برمیگرده. من اینجا قرمز رو صفر میکنم، آبی و سبز رو یه مقدار بیشتر میکنم. این بار از افکت باید ویو وارپ رو سرچ کنیم، بکشیم روی لایه بالایی. از افکت کنترل گزینه ویو تایپ رو روی سموت نویز میذاریم و پینینگ رو باید روی نان گذاشته باشیم. حالا دایرکشن رو صفر میکنیم، گزینه ویو اسپید رو هم میتونید تغییر بدید. باز میریم به افکتس و آلفا گلاو رو سرچ و اون رو روی لایه بالایی میکشیم. حالا از افکت کنترل تنظیماتش رو میتونید به دلخواه خودتون تغییر بدید. اطراف اون رو یه حال از نور میتونید بذارید و همینطور به اون رنگ هم بدید. حالا بریم تصویر رو به حالت سه بعدی در بیاریم. پس از افکتس گزینه بیسیک 3D رو سرچ و باز هم روی لایه بالایی میذاریم. از تنظیمات اون بخش با تغییر سویول میتونید به چپ و راست بچرخونید تصویر رو و با تغییر تیلت بالا و پایین رو میتونید تغییر بدید. یعنی برای اون زاویه در نظر بگیرید. حالا با تغییر پوزیشن میتونید اون رو جایی که باید قرار بدید. برای حرفه‌ای‌تر شدن هم میتونید چند فریم به جلو بریم و از اونجا برای پوزیشن و اسکیل کی فریم بسازیم. حالا نشانگر فیلم رو به اول میبریم و اسکیل اون رو کوچیک میکنیم. پوزیشن هم تغییر میدیم که از این قسمت وارد تصویر بشه. این بار به آخر فیلم میریم و یه برش میزنیم از جایی که میخوایم تصویر موبایل به خارج کادر بره. کی فریم های قبلی رو پاک میکنیم و دوباره کی فریم میسازیم. نشانگر رو یه مقدار جلو میبریم و اسکیل رو بزرگ میکنیم و پوزیشن رو به سمت خارج تغییر میدیم. همه رو انتخاب، کلیک راست، نست و در آخر هم اوکی. میتونید از افکت کنترل اپاسیتی اون رو تغییر بدید. با گرفتن کلید آلت از لایه کپی میگیریم و اون رو بالا قرار میدیم. از بلند مود میتونید حالت اون رو روی کالر داج یا هر چیزی که به سلیقه خودتون بهتر هست قرار بدید. و حالا اپاسیتی رو روی 100 میذارم. از افکت گزینه گشن بلور رو سرچ و روی لایه بالایی میذاریم. حالا از افکت کنترل بلورینس رو تغییر میدیم. بعد در آخر هم میتونید نتیجه کار رو ببینید. مرسی که تا این ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم که دوست داشته باشید و با دوستانتون حتما به اشتراک بذارید. لایک، کامنت و سابسکرایب لطفا یادتون نره. تا قسمت بعد فعلا.